به نام خدا. سلام بچه‌ها، امیدوارم حالتون خوب باشه، سر حال باشید. امیدوارم که جلسات پیش رو به خوبی تمرین کرده باشین. خواهیم شروع کنیم. درس 6 رو توی 3 صفحه هست دیگه، رسما داریم وارد پراکتس میشیم، داریم به مباحث خیلی جذاب و باحال میرسیم که خودم خیلی شخصا هیجان دارم. با انواع سایکل بازار آشنا میشیم و بعد میریم 4 تا اصطلاح بهتون یاد میدم که باید برید حسابی توی متا تریدر اینا رو پیدا کنید، علامت گذاری کنید و باهاش آشنا بشین. چشمتون باید به اینا عادت کنه. اگه بخوام سایکل رو براتون توضیح بدم، یعنی یک نمودار تو حالت کلی از 3 حالت خارج نیست، یعنی یا به صورت اسپایک، یا به صورت کانال، یا به صورت رنج. حالا هر کدوم یعنی چی؟ قبل از اینکه توضیح بدم بدونین ما تک تک اینها رو دونه به دونه یاد میگیریم. هر کدوم قوانین خاص خودشو داره، هر کدوم استاپ گذاری، تیپی گذاری توش فرق میکنه، نقطه ورود توشون فرق میکنه. باید مدل هر کدوم رو بشناسی و ببینی شخصیتت، استراتژی با کدوم یکی از اینها جوره. نیازی نیست که توی هر 3 تا بخوای ترید کنی. فقط میتونی رنج کار کنی، اگه با رنج اوکی. فقط میتونی کانال یا فقط میتونی اسپایک ها رو بگیری. این اسپایک ممکنه تو عرض 10 دقیقه 15 دقیقه انجام بشه و اگه تو بتونی اسپایک ها رو تشخیص بدی، میتونی توی 10 دقیقه توی 15 دقیقه معاملت رو باز کنی، ببندی. خب البته فیلم هم نیست، سخته. به هر حال گرفتن اسپایک ها سخته، ولی بعد از 7 ماه، بعد 1 سال به راحتی میتونی اینا رو بگیری. خب شروع کنیم. بذارید با رنج شروع کنم. حالا اینجا رنج گزینه آخره، چون توی تصویری که داریم رنج گزینه آخر بود، ولی من اول رنج رو توضیح میدم. که این رنج اتفاق میفته زمانی که قدرت خریدار و فروشنده با هم برابره، یعنی عرضه و تقاضا با هم برابره، حالت رنج به وجود میاد. یعنی بازار ما نه اونقدر صعودیه که بازار دست خریدارا باشه، نه اونقدر نزولیه که بازار رو فروشنده ها بچرخونن. یعنی از یه قیمت تا یه قیمت دیگه خریدارها میبرن و مجدد فروشنده ها از همون قیمت رو میکشن پایین تا برسه به همون کف قبلی. توی حالت رنج ما یه سقف داریم، یه سقف قیمتی داریم و یه کف قیمتی داریم. به مرور زمان یاد میگیریم کجا باید سقف بکشیم، کجا باید کف بکشیم. اما محدوده هایی که بیشتر تاچ شده، میبینین محدوده هایی که بیشتر تاچ شده، خب این سقف ما که خیلی معتبره، ما میتونیم به عنوان رنج به عنوان سقف رنج و کف رنج در نظرشون بگیریم. معمولا رنج ها یه میدلاین هم دارن، یعنی یک وسطی هم دارن. این سقفتونه، این کفتونه، و اگه این خط رو یک میدلاین در نظر بگیریم، میبینیم که روی میدلاین هم خیلی واکنش ما داشتیم، ولی توی رنج ما با میدلاین کار نداریم. توی سقف میفروشیم، تیپی مونو میذاریم اینجا، توی کف میخریم، تیپی مونو میذاریم اینجا. حالا کی میخریم؟ این هم توی درس های بعدی بهتون توضیح میدم. این با الگوهای کندلی انجام میشه. یعنی شما زمانی که این سقف رو داری، میدونی حالت رنج. حالا از کجا بفهمی رنج؟ اون هم توی قسمت رنج جلسه های آینده بهتر توضیح میدم. الان فقط دارم یه کلیاتی بهتون میدم، خیلی خورد نشین توش. با استفاده از الگوهای کندلی زمانی که میرسیم به این قسمت، میبینیم یه الگوی کندلی و یه کندل تاییده میگیریم. از همینجا سل میگیریم و تیپیمونو کم کم تیپی 2-3 بهمون داده، باهاش هستیم. از اینجا دوباره مجدد این و این یک الگوی کندلی و کندل تایید هست. بای میگیریم به امید اینجا که میبینید دوباره تیپی 2-3 بهمون حتما داده. حالا توی رنج ها بیشتر بازش میکنیم. شما کاری که توی رنج باید بکنی اینه که توی سقف بفروشی، توی کف بخری. تا کی؟ تا زمانی انجام میدی که یه بار استاپ بخوری. یعنی چی؟ میاد اینجا سل میزنی، میاد اینجا سل میزنی، تیپی تو میگیری. میای اینجا بای میزنی، تیپی تو اینجا میگیری. میای اینجا سل میزنی به امید اینجا دیگه سلت میاد به تیپیت برخورد نمیکنه، برمیگرده بالا، استاپت میخوره، هیچ اشکالی نداره. تو دیگه اینجا بیخیال این محدوده رنج میشی.
حالا چی کار میکنی؟ حالا اتفاقی که اینجا میفته به احتمال خیلی زیاد زمانی که رنج از یک طرف بشکنه، اندازه عرض رنج میتونی شما ترید کنی، یعنی اندازه عرض این ممکنه این بالا رو رد کنه و دوباره برگرده پایین. این حالت تقریبا شبیه به یک حالت فیک بریکه، یعنی اینکه شکسته شده ولی در اصل میخواد شما رو فریب بده و قدرت خریدارها انقدر زیاد نیست. یعنی شما زمانی که اینجا میره بالا، خب اینجا سل گرفتی، اینجا میاد استاپ تو میزنه، خب اشکال نداره، اینجا خلافش بای میگیری، بریک کرده دیگه. حالا الان من دارم میگم بریک کامل بهتون توضیح میدم فقط میخواستم این تصویر رو دیدی یه موقع برات سوال پیش نیاد که خب مگه نمیگی اینجا سل بگیر؟ من میگیرم، استاپم اینجا میخوره دیگه. آقا اشکال نداره، استاپت خورد مهم نیست، اینجا بای بگیر، بای میگیریم. تیپیتو کجا میذاری؟ استاپت که این پشته. تیپیتو کجا میذاری؟ تیپیت این تجربه است که دارم بهت میگم، این رو خیلی حواست باشه. تیپیت میتونه اندازه عرض محدوده رنج پایینی باشه. میبینی اندازه همین دقیقا رفته بالا، دوباره اومده پایین و دوباره گیر کرده توی همین محدوده. این راجع به رنج ها خیلی بیشتر باش سر و کار داریم و را توضیحش میدم، اصلا خورد نشین توش، نگران نباشید. خب میریم سراغ گزینه بعدی، یعنی کانال ها. کانال کی به وجود میاد؟ کانال زمانی به وجود میاد که قدرت، الان اینجا کانال ما سعودیه، قدرت خریدارها بیشتره اما یک سری فروشنده یک سری اصلاحات رو انجام میدن. یعنی قیمت رو خریدار میبره تا اینجا ولی یه اصلاح داره، دوباره قیمت رو میبره بالا، یه اصلاح داره، قیمت رو میبره بالا، اصلاح. حالا توی کانال چی کار میکنی؟ توی کانال ابتدا سقف و کف کانال رو باید رسم کنی. برای این کار به 2 تا محدوده شما نیاز داری. میتونی کانالت رو اینجایی که من کشیدم در نظر داشته باشی، میتونی اینجا در نظر داشته باشی، روی این خط بکشی، میتونی این پایین در نظر داشته باشی، اینو به این بچسبونی، 2 تا از پایین ترین ها رو به هم بچسبونی، یا اینجا 2 تا از بالاترین ها رو به هم بچسبونی. میتونی یه ذره کانالت رو تنگ کنی و این خط رو داشته باشی، یعنی وای چقدر بد کشیدم، مگه میشه اینقدر یکی بد بکشه؟ میتونه این کانالت باشه، میتونه این کانال بیرونیت باشه. خب این از کانال ها. توی کانال ها چجوری ترید میکنی؟ راجع به کانال ها مفصل صحبت میکنیم. توی کانال ها چجوری ترید میکنی؟ پس توی رنج ها به صورت بالا میفروشی، پایین میخری انجام میدیم. توی کانال ها فقط در روند معامله میکنیم، یعنی کانال ما سعودیه، ما حق گرفتن سل نداریم. رفیق من وقتی که حرفه‌ای شدی خلاف روند معامله کن، موقع کارتو بلدی، ولی الان خواهش میکنم زمانی که فهمیدی سایکل بازارت روند داره به صورت ترنده، خلاف روند بازار ترید نکن، امکان اینکه استاپت بخوره خیلی زیاده. خب میفهمیم که کانالمون سعودیه، پس ما فقط دنبال بایی گرفتنیم. به محدودی که یه اصلاح انجام میده، ببینید اینجا رفته بالا، به ما یه اصلاح اینجا انجام شده و از همینجا دوباره برگشته بالا، این برای ما پس یک خط میشه، یک خط معتبر میشه. حالا این خط رو باید به کجا برسونیش؟ زمانی این خط رو میتونی رسم کنی که یه نقطه دیگه هم بهت بده، یعنی این اصلاح انجام بشه، یه بار دیگه این خط رو تاچ کنه بره بالا، تو میفهمی که این خط معتبره. حالا این اتفاق یکم دیر افتاده، اینجا افتاده، ولی شما میتونستی همینجا بایتو بگیری، بای از اینجا بگیری و این خط رو رسم کنی، این بشه کانالت و باهاش بایتو گرفتی و بری بالا. تیپی 2 رو حتما اینجاها بهت داده. برای بالا هم همینطور، اینجا رفته بالا یه اصلاح انجام داده، شما این بالای این کندل رو داری، منتظری کندلی یک بار بیاد تاچش کنه مثل اینجا تا این خط رو رسم کنی و این 2 خط بشه کانالت. حالا اگه این 2 خط رو هم در نظر بگیری، ببین همین جوری میشه. ببین شما این رو داری، وصلش میکنی به این خطه، این میشه کانالت.
از پایین هم ببینین این پایین ها رو در نظر میگیری، یعنی لو یک کندل، پایین ترین قیمتی که اون کندل دیده رو در نظر میگیری و رسمش میکنی. این میشه کانالت. باید بری کانال ها رو خیلی بکشی، باید بری کانال ها رو انقدر کانال رسم کنی تا با نحوه کشیدن کانال، نقاط خیلی مهم کانال آشنا بشی و بفهمی وقتی یک روندی میبینی سریع کانالش رو رسم کنی. اون کانال خیلی مهمه که محدوده های مهم قیمت رو باید به هم وصل کنی. اگه کانالت رو اشتباه رسم کنی یا یه جایی رسم کنی که کانالت رو کج رسم کنی، مثلا فرض کنی خطر رو، حالا شما به هر دلیلی میای اینجوری میکشی، خب منتظر این به این برسه، نمیرسه دیگه، یعنی فرصت تو از دست دادی. نحوه کشیدن کانال خیلی مهمه. این محدوده هایی که برخورد میکنه خیلی مهمه، چون میخوای اینجاها شما وارد معامله بشی دیگه، میخوای اینجاها بایی بگیری دیگه. زمانی که حرفه‌ای شدی میدونی روندت سودیه، ولی اینجاها هم شما میتونی سل بگیری دیگه. پول رو زمینه، چرا برش نداری؟ پس این که کدوم نقطه رو به کدوم نقطه باید رسم کنی خیلی مهمه و نیاز به تمرین داره. برو 20 تا 30 تا کانال رسم کن، 1000 تا کانال رسم کن، آشنا شو با اینکه کدوم پایین کدوم لو رو باید به کدوم لو وصل کنی تا بهت یه کانال بده، کدوم های رو باید به کدوم های وصل کنی تا بهت یه کانال معتبر بده. خب این از کانال ها. و حالا اسپایک رو میخوام توضیح بدم. معامله کردن توی اسپایک ها نسبت به رنج ها و کانال ها خب خیلی سخت داره. چرا؟ چون اسپایک ها توی چند دقیقه اتفاق میفته، خیلی سریع و پرنوسانه، احتمال اینکه ضررهای زیاد و سودهای زیاد بکنی خیلی زیاده. معمولا توی سشن نیویورک اتفاق میفته، یعنی به محض باز شدن سشن نیویورک یا یک خبر فاندامنتالی داشته باشی، شخصی مصاحبه‌ای داشته باشه توی تلویزیون، رئیس جمهوری، یه دفعه به صورت اسپایکوار و بدون اصلاح. نشونه اسپایک چیه؟ اینه که اصلاح نداره. ببینید اینا همه اصلاحه، پس اسپایک نیست. راه این که بفهمی اسپایک یک روند پرقدرت، یک کندل های پرقدرتی رو میبینی که توشون اصلاح دیده نمیشه. الان در همین حد فقط بدون اسپایک ها اصلاح ندارن. ببین از اینجا شروع کرده بدون اینکه هیچ اصلاحی انجام بشه رفته تا این بالا. اینجا یه تلاشی کرده که اصلاح رو انجام بده ولی بازم موفق نشده. ولی شما همینجا میتونی پایان اسپایکت رو همینجا بدونی، چون اولین اصلاح ها رو داره، سیگنالش رو از اینجا میده، میگه آقا من دیگه داره قدرتم تموم میشه. یه زور دیگه هم زده و از همینجا اسپایک تموم شده. یعنی اسپایک شما شده این محدوده، به این میگن اسپایک. حالا شما کی میفهمی اسپایک تموم شده؟ خب یه دونه اصلاح قدرتمند داری دیگه، اینجا میبینی اصلاحش چقدر ضعیفه، پس میفهمی اسپایک تموم شده دیگه، قدرت خریدارا تقریبا داره تموم میشه. اما هنوز هم چون این رو میبینن یه عده هنوز میل به خرید دارن و باز روند صعودیه، ولی خب فروشنده ها بیشتر شده و وقتی که کانال تموم میشه میری وارد محدوده رنج میشی. چرا؟ چون دیگه اسپایک که تو پشت سر گذاشتی، کانالت هم پشت سر گذاشتی، همه خریدارا اینجا دیگه خارج میشن، دیگه بیخیال معامله توی خرید میشن، چون دیگه یه اسپایک رو گرفتن، روندش کانالش هم گرفتن، دیگه بیخیال میشن دیگه. معمولا اینجاها میرسیم به تایم اقیانوسیه و توکیو، اونا که خیلی نوسان ها کمه و اینجا دیگه وارد رنج میشی، قدرت خریدار و فروشنده با هم برابر میشه. بیا اینجوری بهش نگاه کنیم. ببین یه اسپایک داری، وقتی که 2-3 تا کندل میزنه میره بالا و هیچ اصلاحی توش انجام نمیشه، یه عده خریدار باهاش وارد میشن. حالا اینکه چطوری بفهمی اسپایک اتفاق افتاده باید قبل این رو بدونی. تو قسمت اسپایک ها بهت میگم، الان نمیخواد بدونی، اصلا فکرتو درگیر نکن، فقط اینو حالا در نظر داشته باش. آقا شما میدونی که اسپایک اینجاها باهاش وارد میشی، این 3-4 تا کندل رو میبینی که اصلاح نداره، باهاش وارد میشی، اینو میگیری، یه بای روی این میزنی، اینجا یه اصلاح انجام میشه، شما میفهمی که خب اسپایک تموم شده ولی هنوز امید به خرید داری، یه مقدار دیگه هم خرید میکنی، اینم میگیری. یعنی شما این 2 تا لگو گرفتی، این یه لگه، اینم یه لگه.
تقریبا میبینی این دوتا با هم برابرن. دوتا لگ رو گرفتی دیگه. وقتی کانال تموم میشه دیگه قدرت خریدارا کم شده دیگه، وارد رنج میشه. یعنی این اتفاق 1000 بار توی بازار میفته. یعنی یه اسپایک داری، حالا چه نزولی باشه چه صعودی کار نداریم، یه اسپایک داری، بعد وارد کانال میشی، بعد وارد رنج میشی. یعنی اینجا قدرت خیلی زیاده، یه مقدار قدرت کم میشه و اینجا کاملا با هم خریدار و فروشنده قدرت هاشون برابر میشه. اگه اسپایک پایین هم باشه دقیقا برعکس همینه، یه اسپایک به سمت پایین داری، بعد یه کاناله و بعد وارد محدوده رنج میشه. یعنی به این صورته میاد، بعد یه کانالی رو درست میکنه و بعد وارد یک محدوده رنج میشه. خب این از سایکل های بازار دونه دونه بهتون توضیح میدم، واردش میشیم. فقط الان کلی بدون که سایکل بازار چیه و نشونه هاش چی بود. نحوه پوزیشن گرفتن توی اسپایک ها به چه صورته. توی رنج ها بهتون گفتم دو طرفه است، توی کانال ها بهتون گفتم فقط در جهت روند میگیری، یعنی این پایین ها بای میزنی، اگه نزولی بود بالاها سل میزنی. توی رنج تأکیدم 10 برابر از کاناله، فقط در روند. یعنی وقتی که اسپایک صعودیه سل اصلا نداریم، توی اسپایک نزولی اصلا بای نداریم. تو رو خود خلاف روند ترید نکنید، استاپتون میخوره. خب این سایکل ها بود. به انتهای ویدیو نزدیکیم بچه ها، دیگه رسیدیم به قسمت جذاب آموزش، یعنی وارد پراکس اکشن شدیم. این پارت و پارت های بعدی نکاتی که توش گفته میشه رو شما حتما باید یادداشتش کنید و بعضا اونایی که خیلی تاکید میکنم مهمه رو بالای مانیتور بزنید، چون ملکه ذهنتون باید بشه و موقعی که دارید معامله میکنید ازش استفاده کنید. نکاتی که بهتون میگم چرا تاکید میکنم انقدر مهمه، چون نکته زیاده، آموزش زیاده، ولی اونی به درد میخوره که آزمون و خطا روش انجام شده و نتیجه مثبت میده اون آموزشه. من همه اینایی که به شما میگم و خودم استفاده کردم و تاکید میکنم که شما استفاده کنید و میدونم که توی روند معاملاتتون خیلی خیلی نتیجه مثبتی میذاره. نکاتی که میگم رو زمانی که وارد بازار بشین، حتی دمو کار کنین، متوجه میشین که چقدر تک تک این نکات به دردتون میخوره و چندین بار ببینین توی چارت و توی معاملاتتون. حتما استفاده کنید، نتیجه فوق‌العاده‌ای میذاره و مسیر رسیدن به موفقیت، به درآمد ثابت، به یک تریدر شدن رو مسیرش رو کوتاه میکنه و خیلی بهتون سرعت میده. چون من اشتباهاتی رو که من کردم و جاهای کارهای خوبی که من انجام دادم که باعث شده سریعتر رشد کنم رو به شما اشتباهات رو گفتم که این کارا رو نکنید و کارهای مثبت رو هم گفتم که این کارا رو انجام بدین و این باعث میشه که شما کمتر سوخت بدین و بیشتر اطلاعات و آموزش ها و ترفندهای مثبتی رو یاد بگیرین و بتونین توی معاملاتتون ازش استفاده کنین. یه نکته دیگه میخواستم بگم که ویدیوها به صورت 4 روز یه بار بارگذاری میشد، آپلود میشد. این ویدیو ذره طول کشید چون میخواستم یکی از ویدیوها بیفته پنجشنبه یا جمعه تعطیل باشه، شاید شما سرتون خلوت‌تر باشه، راحت‌تر بتونید ویدیو رو ببینید. اگه از محتوایی که در اختیارتون قرار میدم، از آموزش من راضی هستین، اول اینکه اگه انتقادی، پیشنهادی، چیزی دارین برام کامنت کنین، حتما میخونم و انجامش میدم. و اگر از ویدیوها راضی هستین، من نیاز به انرژی شما دارم. ویدیو رو لایک کنید، برام کامنت بذارین و انتهای ویدیو یه چند ثانیه دیگه روی عکسم بزنین و گزینه سابسکرایب رو بزنید. از من اینطوری حمایت میکنید، به هم انرژی میدید و این خانواده خیلی بزرگتر میشه و من خیلی با این اتفاق انرژی میگیرم و محتوای خیلی بهتر و کاملتری رو در اختیار شما قرار میدم. البته واقعا اگه لایک و سابسکرایب هم نشه، من 100 خودمو میذارم و هر چیزی که باید بگم رو برای اینکه شما یه تریدر بشی رو حتما بهتون میگم، چیزی کم نمیذارم. تو پارت اولم گفتم 100 خودمو براتون میذارم. لطفا شما هم از من حمایت کنید. خیلی دوستتون دارم، پرسود باشید. تا پارت بعدی، فعلا.